دید مجنون را یکی صحرا نورد، در میان بادیه بنشسته فرد. ساخته بر ریگ ز انگشتان قلم، میزند طرحی به دست خود رقم. گفت ای مفتون شیدا چیست این؟ می نویسی نامه سوی کیست این؟ هرچه خواهی در سوادش رنج برد، تیغ صرصر خواهدش حالی سترد. کی به لوح ریگ باقی ماندش، تا کسی دیگر پس از تو خواندش. گفت شرح حسن لیلی می دهم، خاطر خود را تسلی می دهم. می نویسم نامش اول وز قفا، می نگارم نامه عشق و وفا. نیست جز نامی از او در دست من، زان بلندی یافت قدر پست من. ناچشیده جرعه ای از جام او، عشق بازی می کنم با نام او. درود به شما همراهان کانال شعر و ادب فارسی. امیدوارم روز و روزگار بر وفق مرادتون باشه. اول اینکه خیلی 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 خوشحالم که من رو برای تماشا کردن انتخاب کردین و بعد اینکه خیلی ممنون میشم ازتون اگه از محتوای کانال من خوشتون میاد کانال منو سابسکرایب کنید، ویدیوی منو لایک کنید و هر نظری که دارید چه خوب و البته بد حتما برای من کامنت بذارید. این شعر از منظومه یوسف و زلیخای جامی بود که روایت خیلی جذابی از عشق بی‌نظیر مجنون به لیلی بود. تا حالا فکر نمی کنم کسی بوده باشه که داستان عشق آتشین لیلی و مجنون رو نشنیده باشه، اما جامی توی این شعرش جوری این عشق رو به تصویر کشیده بود که واقعا آدم از خوندن هر بیتش غرق در لذت میشه. داستان از این قراره که صحرانوردی از صحرا رد می شده و می بینه که یک نفر وسط صحرا نشسته و داره با دستای خودش روی ریگ‌های صحرا چیزی می نویسه. بهش میگه که ای مفتون شیدا چیست این؟ داری نامه می نویسی؟ برای کی داری می نویسی؟ هرچه خواهی در سوادش رنج برد، تیغ صرصر خواهدش حالی سترد. میگه هر چقدر که تو داری تلاش میکنی که چیزی بنویسی، تیغ صرصر منظور از یک نوع باد تنده. باد میاد و همه اینها رو با خودش میبره، همش رو پاک میکنه. دیگه کسی نیست که بخواد اینها رو بخونه. گفت شرح حسن لیلی میدهم، خاطر خود را تسلی میدهم. اینجاست که عشق مجنون نمایان میشه. میگه که من دارم از خوبی های لیلی می نویسم و با این کار خاطر خود را تسلی می دهم، خودم رو به آرامش می رسونم. توی بیت آخر میگه که ناچشیده جرعه ای از جام او، عشق بازی می کنم با نام او. میگه که من که به وصال جسمانی و فیزیکی لیلی نرسیدم، اما با گفتن نام لیلی، با نوشتن نام لیلی خودم به آرامش میرسم. امیدوارم که از این شعر خوشتون اومده باشه. توی ویدیوهای بعدی میبینمتون.